نیاز آدما به وسایل متفاوته. سبک زندگی، رفت آمد با دیگران، تعداد نفراتی که توی یه خونه زندگی میکنن و حتی متراژ و سبک معماری خونه میتونه توی مقدار وسیله‌ای که توی خونه لازمه که داشته باشیم تاثیر بذاره. نشونه‌هایی هست که بهمون میگن وسیله اضافه زیاد داریم. امروز می‌خوایم در مورد این نشونه‌ها با هم دیگه صحبت کنیم. اگر به این موضوع علاقه‌مند هستین تو ویدیو امروز با ما همراه باشین. این ویدیو رو من فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربینه برای شما درست کردیم. اگر هر کدوم از این نشونه‌ها رو داشتین دست به کار بشین و از روش‌های خلوت کردن خونه استفاده کنین و سر و سامونی به خونتون بدین. مطمئن باشین که زندگیتون راحت‌تر میشه. با هم دیگه ببینیم که این نشونه‌ها چی هستن. وقتی توی خونه هستین احساس استرس، گیجی و ناراحتی دارین. خونه محل آرامشه. وقتی که از سر کار یا بیرون به خونه برمیگردیم همون لحظه‌ای که در رو باز می‌کنیم باید احساس آرامش و امنیت بکنیم. اگر با ورود به خونه با ریخت و پاش مواجه میشین و نگران کلی کار انجام نشده میشین، بهتره که یه مقدار بیشتر دقت کنین و مشکل رو ریشه‌ای حل کنین. ریخت و پاش خونه باعث افزایش استرس در ما میشه. به احساسمون در زمان حضور توی خونه دقت کنیم. ممکنه که حجم وسایل و خرده‌ریزهای خونه بدونین که بدونیم به ما استرس وارد کنن. بنابراین حتما باید دنبال راه چاره باشیم. وسایل رو گم میکنید یا برای پیدا کردنشون کلی میگردین. یه تحقیق هست که نشون میده افراد با خونه به هم ریخته حدوداً 10 دقیقه در روز وقت صرف میکنن که لوازم گم شدهشون رو بتونن پیدا کنن. وقتی خونه شلوغ و به هم ریخته باشه امکان اینکه هر وسیله جای مشخصی داشته باشه نیست. گم کردن و سخت پیدا کردن وسایل نشونه‌ایه که به ما میگه ما وسیله زیاد داریم. حتی ممکنه وسیله رو داشته باشید ولی برید دوباره اون رو بخرید چون پیداش نمی‌کنید. اینم نشونه‌ایه که باید بهش توجه کرد. زمان زیادی رو صرف تمیز کردن خونه می‌کنید. خونه‌ای با وسایل به اندازه به راحتی نظافت میشه. شما توی چنین خونه‌ای مجبور نیستین که کل روز رو صرف نظافت بکنید. گردگیری یک کتابخونه با کلی خرت و پرت ریز و درشت میتونه خیلی وقت گیر باشه. کافیه این کتابخونه رو خلوت کنیم، اون وقت می‌بینیم که چقدر زمان کمتری برای گردگیری صرف میشه. یه بوفه با ظروف زیاد رو تصور کنید. لازمه که هر چند وقت یه بار کل ظروف رو بیرون بریزیم، بشوریم و سطوح رو گردگیری کنیم. یا خونه‌ای که وسایل دکوری زیاد داره میتونه زمان زیادی رو از ما برای گردگیری بگیره. یا مثلا جارو کشیدن فضایی که مبلمان کمتری داره زمان خیلی کمتری از ما میگیره. وقتی مجبوریم زمان زیادی رو صرف نظافت کنیم لازمه فکر کنیم که چرا اینجوریه و دنبال راهکاری برای کم کردن وسایل باشیم. نمیتونین مهمون دعوت کنین. وقتی لازمه زمان زیادی رو صرف جمع و جور کردن و نظافت منزل کنید تا آماده پذیرایی از مهمون بشید، ترجیح میدین که کسی خونه شما نیاد. اگر دوست دارید مهمون دعوت کنید و به این دلیل نمی‌کنید، بهتره که به وسایل خونه‌تون یه نگاهی بندازید. احتمالاً بیش از اندازه وسیله دارید. دوستی بهتون تلفن میکنه و میگه تا یه ساعت دیگه پیشتون میاد. خونتون به هم ریخته است. در صورتی که بتونین توی این یه ساعت خونه رو به حدی برسونین که بتونین از مهمونتون بدون خجالت پذیرایی کنید، نشونه اینه که وسایلتون به اندازه است. در غیر این صورت حتما بیش از اندازه وسیله دارین. کشوها و کمدها خیلی پر هستن. کشوها، کابینت‌ها و کمدها باید در حدی وسیله داشته باشن که به راحتی بسته بشن و دسترسی به وسایل راحت باشه. اگر دنبال یک کفش میگردین و مجبورین تمام کمد رو به هم بریزید، این میتونه یه نشونه باشه که شما بیش از حد وسیله دارید. وسایلی دارین که سالهاست از اونها استفاده نکردین. همه ما وسایلی داریم که گاهی ازش استفاده میکنیم، مثلا جعبه ابزار یا دریل. منظور من این نوع وسایل نیست. منظورم وسایلیه که کاملا بی استفاده‌ان و مثلا توی انباری توی کارتون‌های متعدد موندن و حتی نمیدونیم که توی اون کارتون‌ها چی داریم. مثلا تابعی که 5 سال استفاده نکردیم و جای زیادی رو توی کابینت ما اشغال کرده. پالتویی که 10 سال پیش خریدیم و 3 سال ازش استفاده نکردیم. اگر از این نوع وسایل توی خونه‌تون زیاد پیدا میشه، احتمالاً نشونه اینه که بیش از حد وسیله دارید. به راحتی نمیتونین توی خونه حرکت کنین. تعداد وسایل و مبلمان توی خونه باید اندازه‌ای باشه که بدون برخورد به وسایل بتونین راحت حرکت کنین. یا اگه یک کمد رو میخواین باز کنین، لازم نباشه چیزی رو جابجا کنین.
اگر موقع حرکت از بین وسایل بهشون میخورید، لازم تعداد مبلمان رو کم کنید. تعداد زیاد مبلمان توی خونه دردسر نظافت رو زیاد میکنه. از طرفی وقتی کشوها و کمدهای زیادی به خونه اضافه کرده باشید، اونها رو پر و پرتر میکنید. وجود اونها باعث نگهداری از وسایل بیشتر توی خونتون میشه. فضاهای بی استفاده پر از وسیله دارید. مجبورین برای نگهداری از وسایلتون از فضای خونه دیگران استفاده کنید، یا فضاهای بی استفاده ای رو توی خونه‌تون دارید که پر از وسیله هستش. اتاقی پر از وسیله، انباری کاملا پر، پاگرد پله‌ها پر از وسایل قدیمی، گوشه حیاط پر از وسایلی که روشون با پلاستیک پوشیده شده، یا مثلا قسمتی از وسایلتون رو خونه مادرتون گذاشتین، یا وسایل بی استفاده‌ای که به ویلاتون بردین ولی همچنان بی استفاده موندن. تمام اینها نشونه اینه که لازمه توی سبک زندگیتون تغییر ایجاد کنید و از شر این همه وسیله خلاص بشید. همیشه فکر میکنید که خونه‌تون کوچیکه و دوست دارید خونه بزرگتری داشته باشید. میگن هر وقت فکر کردید جاتون کمه، مطمئن باشید که جاتون کم نیست. این وسیلتونه که خیلی زیاده. یه بار توی وسایلتون بازنگری کنید و از شر وسایل بی استفاده خلاص بشید. مطمئن باشید که فضای خونه‌تون کاملا اندازه است. ریخت و پاش خونه روی روابطتون تاثیر گذاشته. تحقیقاتی هست که نشون میده از هر 6 نفر که پارتنر شلخته دارن، یه نفرشون از همدیگه جدا میشن. یعنی ریخت و پاش ممکنه روی روابطتون تاثیر بذاره. اگر احساس کردید روابطتون تحت تاثیر شلوغی خونتون قرار گرفته، هر چه سریعتر دست به کار بشید و خونتون رو خلوت کنید. با کم شدن وسایل مطمئن باشید ریخت و پاش خونه هم کمتر میشه. بعد استرستون کمتر میشه و با کم شدن استرس توانایی مدیریت رابطتون هم بیشتر میشه. سطح و فضای خالی خونتون دیده نمیشه. اگر برای انجام کارها لازمه که اول یه جای خالی بین وسایلتون باز کنید، بعد به کارتون برسید، احتمالاً وسیله زیاد دارید. مثلا روی کانتر آشپزخونه پر از وسیله است و برای درست کردن سالاد مجبورین وسایل رو جابجا کنید. خونه که به اندازه وسیله داره، سطح و فضای خالی برای انجام کارها داره و لازم نیست که اول بین وسایل جا باز کنید. نیاز به شستن زود به زود لباس‌های ظرف‌ها ندارید. اینکه مجبور باشید مرتب ظرف‌ها و لباس‌ها رو بشورید نشونه خوبیه. نشونه اینه که وسایلتون به اندازه هستن. کوهی از لباس کثیف که مدت‌هاست شسته نشدن، نشونه اینه که تعداد لباس‌ها به قدری زیاده که نیازی برای شستنشون احساس نمی‌کنید. حتما کمدتون رو بازبینی کنید و سعی کنید تعداد مناسب و لازم برای سبک زندگیتون لباس داشته باشید. به این نشونه ها توجه کنید و اونها رو نادیده نگیرید. خونه با حجم زیاد وسیله میتونه کیفیت زندگی ما رو پایین بیاره. در آینده باز هم در مورد خلوت کردن خونه با هم دیگه صحبت خواهیم کرد. چه چیزهایی به نظر شما میرسه که بتونید توی کامنت ها به این موارد اضافه کنید. از اینکه تا اینجا ویدیو ما رو دیدید، من از طرف خودم و دوستم لاله ازتون تشکر میکنم. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فشار بدید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید.